محترم امام علی رحمان. هموطنان عزیز، این لحظه ها که جشن بزرگ ملی امان نوروز جهانی فرا رسیده است، تمام ساکنان و میهمانان پایتخت تاجیکستان صاحب استقلال شهر دوشنبه را صمیمانه تبریک میگویم. باعث سرفرازی هر یکی ماست که در شهر دوشنبه پایتخت زیبای دولت تاجیکستان و خانه امید تاجیکان جهان تجلیل نوروز باستانی سال به سال شکوه و شهامت خاصه پیدا می کند که مراسم برگزاری یکی از پدیده های نادر فرهنگ نوروز یعنی کاروان نوروزی نمونه آن می باشد. طبق معلومات تاریخی گذشتگان ما در یکی از روزهای تجلیل جشن نوروز با نام کاروان نوروزی مراسم محتشم آراسته با همدیگر شادمانی و خرسندی می کردند تا که تمام سال به کشور خرمی و خوشروزی و به خاندان مردم بخت و اقبال همراه باشد. توجه به حکمت و محتوای این سنت نوروزی یک جنبه خیلی مهم آن یعنی آیین پورا مردمی بودن آن را بار دیگر ثابت می سازد و در عموم نوروز را همچون جشن خیر و احسان، نکوکاری و انسان پروری و سازندگی و آبادگری معرفی می نماید. به معنی دیگر در روز تجلیل این جشن آدمان زیاد پیاده و سواره و محله و گذرهای شهرها را سیر می کردند و به مردم از آمدن نوروز خوشخبر می رسانیدند. همچنین در این روز ثروتمندان و خیرخواهان و سخاوت پیشگان با کاروان نوروزی همراه شده تلاش می کردند که با استفاده از فرصت مناسب به نیازمندان و احتیاجمندان خیر و احسان نمایند. کنار همدیگر آمدن مردم و دستجمعانه عملی نمودن چنین اقدام نیک باعث می گردد که آدمان با اجرای عملهای خیر و همدیگر کمک رسانند و در این اساس احساس دوستی و رفاقت و وحدت و یکدیگر فهمی میان مردم تقویت پیدا نماید. کاروان نوروزی که امروز در پایتخت کشور عزیزمان شهر دوشنبه برگزار می شود بهترین سنت های نوروز نیاگانمان را تجسم نموده سنت و آیین های قدیمه را با قبای ادانه و به صورت نو یعنی مطابق به پدیده های دوران صاحب استقلالی تاجیکستان دیگر باره احیا گردانیده است. با شکل نو و مضمون و محتوای تازه دایر نمودن کاروان نوروزی
در میدان مرکزی و زیبای پایتختمان به مردم شادی و نشاط نو میبخشد که سرچشمه اساسی آن صلح و ثبات کامل و وحدت ملی میباشد. مقام بین المللی را کسب کردن نوروز امکان فراهم آورد که مردم عالم از فلسفه احیاگری و سازندگی و بشردوستانه این جشن بسیار قدیمه هرچی بیشتر آگاه گردند، زیرا نوروز تنها مربوط به قلمرو ظهور آن نبوده، بلکه سنت و عنعنه‌های نیک آن می توانند همچون وسیله همزیستی آسایشته تمام انسانیت خدمت نمایند. هموطنان عزیز، روحیه بلند مردم پایتخت، دستگیری صمیمانه تشبس‌های رهبریت دولت و حکومت مملکت از جانب آنها دلیل روشن آن است که ساکنان شرفمند شهر دوشنبه در برابر دیگر هموطنان عزیز ما با آرزوی آن که نوروز این ساله و پیشاز ارزنده جشن 28 سالگی استقلالیت دولت تاجیکستان سعادت و کامرانی و دستاوردهای بزرگ را به ارمغان آورد، این جشن مبارک ملی را با شکوه و صمیمیت و تشبس‌های سازنده استقبال می‌گیرند. تجلیل با شکوه دست جمعانه نوروز همه ما را به آن هدایت می‌سازد که به خاطر بازم آباد و زیبا گردانیدن هر یک گوشه وطن مقدسمان، از لحاظ اقتصادی نیرومند و پیشرفته گردانیدن دولت صاحب استقلالمان و از امروزه بهتر نمودن زندگی مردمی شریف کشورمان هرچی بیشتر زحمت کشیم و همیشه سرجم و متحد باشیم. با ابراز نیت‌های نیک برای عملی گردیدن تمام نقشه‌های آبادگرانه مردم تاجیکستان، بار دیگر ساکنان سربلند شهر دوشنبه را به افتخار جشن نوروز باستانی یعنی سال نو ملی ما صمیمانه تبریک گفتم. به خاندان هر یک شما بخت و سعادت، خیر و برکت و به تاجیکستان محبوبمان صلح و ثبات، وحدت ملی جاودانه و دستاوردهای بزرگ آرزومندم. نوروزتان مبارک باشد همیاران عزیز.
نوم با رسالتی شادی آفرینی، با نجابت و جمال رخشان و پرجلال. 1000 ساله ها بگذشت تا جهانیانم شناختند و پذیرفتند که بهترین آیینم. شکرگزارم که با سعی و تلاش شما جهانیانم تجلیل میکنند. زنده و پاینده باد وطنی نوروز و همگانی که مرا جشن میگیرند. بگذار صفای وجودم تا ابد عالم را مسخر سازد. افسانه رویای زندگیم که روی گل دیدار افروزی کنیم، در این وطن در این چمن یک بزم نوروزی کنیم. شادی کند هر مرد و زن تا گل کند هر انجمن، رخساره ها خندان شود مانند گل های چکن. با روی گل دیدار افروزی کنیم، در این وطن در این چمن یک بزم نوروزی کنیم. با روی گل دیدار افروزی کنیم، در این وطن در این چمن یک بزم نوروزی کنیم. ای یار بیای سر به گلزار برایم، با صوتی دف و چنگ نیو تار برایم. سرمست شویم از نفس و نکهتی گلها، بر گلشن بر پشت و کهسار برایم. ای یار بیای سر به گلزار برایم، با صوتی دف و چنگ نیو تار برایم. هرچی به نظر میرسد امروز گواراست، خندان به تماشای گل و خار برایم. دیدار دیگر با گل و می نشعه جنت، بر تنتنه جنتی دیدار برایم. خوشحال شوم از لبی هم بوسه ستانم، بر قصدی مرا می دلی اغیار برایم. یار بیای سیر بر گلزار برایم، با صوتی دف و چنگ نیو تار برایم. تا هست گل و یاسمن و سبزه و لاله، تکرار به تکرار به تکرار برایم. یار بیای سیر بر گلزار برایم،
در برم نشسته دل از تو برگرفته صد برگی باقی عمرم رخساری تر گرفته صد برگی باقی عمرم داد رخساری تر گرفته در پنجه وصالت دل می تپد و شادی در پنجه وصالت دل می تپد و شادی شکرانه اسارت که بحر و بر گرفته شکرانه اسارت که بحر و بر گرفته از شب ستاره باران از محشر گرفته از شب ستاره باران از محشر گرفته
صوت و نوای جانم شوری دیگر گرفته صوت و نوای جانم شوری دیگر گرفته از مشرر گرفته راهی سفر گرفته رسید ایامی نوروزی جانه در عالم سبزه می روید کی بلبل در بیابان ها جانه نشانی لاله می جوید کی بلبل در بیابان ها جانه نشانی لاله می جوید نشانی لاله می جوید بهار آمد علاقه نازنینم بیا تا یک دمه سیرت ببینم بیا تا یک دمه با خاطری شاد زیروی لاله زارت گل بیچینم بیا تا یک دمه با خاطری شاد زیروی لاله زارت گل بیچینم رسید ایامی نوروزی جانه در عالم سبزه می روید کی بلبل در بیابان ها جانه نشانی لاله می جوید کی بلبل در بیابان ها جانه نشانی لاله می جوید نشانی لاله می جوید
همدردگی بابایی با همه عرف و عادتهای مامایی تا که سال با فیض و سر حاصل شود در درونش 4 مغز زمسه 4 تایی تا که سال با فیض و سر حاصل شود در درونش 4 مغز زمسه 4 تایی سمنک پزم با لذت شیرین تر از همه شربت سمنک پزم با لذت شیرین تر از همه شربت سمنک پزم با لذت شیرین تر از همه شربت سمنک پزم با لذت شیرین تر از همه شربت شیرین تر از همه شربت شد نوروز اجازی بهار است بیا ای گل پرستی شوخ و سرمست شد نوروز اجازی بهار است بیا ای گل پرستی شوخ و سرمست بیا نوروز خوش سال و خجسته که از بازاری دی گشتیم خسته شکوفان چهره های هم دیانان وطن گلزار گردون رسته رسته شد نوروز اجازی بهار است بیا ای گل پرستی شوخ و سرمست بشارت داد پایندازی سبزد بی پیکی سبز از هر ایدی مایی بشود نوروز اجازی بهار است بیا ای گل پرستی شوخ و سرمست بر
به بخت این ملت کشتزارها از آفتها دور، حاصل فراوان، خرمنها پور و هر یک خاندان شاد و مسرور باشد. مشتبه در بدر گولی بهار میرسد، غم به کنار میرود، گل به کنار میرسد، غم به کنار میرود، گل به کنار میرسد. شاخ به شاخ بابا پیر ابا پیر عراق را، شاخ به شاخ بابا پیر ابا پیر عراق را، سبز پیاده میرود اونچه سوار میرسد، سبز پیاده میرود اونچه سوار میرسد. در قدمی نوبهار جاله خندق میساد، سلسله باران شدم سلسله بار میرسد، سلسله باران شدم سلسله بار میرسد. جوش زند از جگر خون زمین خوش بودن، از گل نرگس بناز چشم خمار میرسد، از گل نرگس بناز چشم خمار میرسد. مشتبه در بدر گولی بهار میرسد، غم به کنار میرود، گل به کنار میرسد، غم به کنار میرود، گل به کنار میرسد. لاله خزک در چمن، لاله عروس سر شده است، سرخی دست بر گلان، شعر و شیوار میرسد، سرخی دست بر گلان، شعر و شیوار میرسد. آب و هوا آب و تاب دشت و دمن اربوبان، عطر فلکی از گل خار میرسد، عطر فلکی از گل خار میرسد. مشتبه در بدر گولی بهار میرسد، غم به کنار میرود، گل به کنار میرسد، غم به کنار میرود، گل به کنار میرسد، گل به کنار میرسد. باغبان در را کشا من سیری باغت آمدم، باغبان در را کشا من سیری باغت آمدم. هی از گلت نمیچینم از دور تماشا آمدم، هی از گلت نمیچینم از دور تماشا آمدم. سینه صندوق جان تصدق خانه مهمان آمدک، سینه صندوق جان تصدق خانه مهمان آمدک. حلقه های گوشی آرم از خرطاق آمدک، حلقه های گوشی آرم از خرطاق آمدک. سر درونی باغ کردم، سر به سر مستان شدم، سر درونی باغ کردم، سر به سر مستان شدم. من گلی روی تو را نادیده سرگردان شدم، من گلی روی تو را نادیده سرگردان شدم. باغبان در را کشا من سیری باغت آمدم،
باغبان در را گشا من سیری باغت آمدم هی از گلت نمیچینم از دور تماشا آمدم هی از گلت نمیچینم از دور تماشا آمدم هی من گلی روی تو را سیب گویم یا انار هی من گلی روی تو را سیب گویم یا انار مثل تو زبا ندیدم من در این ملکی سار هی مثل تو زبا ندیدم من در این ملکی سار هی باغبان در را کشا من سیری باغت آمدم باغبان در را کشا من سیری باغت آمدم که از گلت نمیچینم از دور تماشا آمدم سبز است گندم در خانه نوروز سبز است میشگانی نوروز ما چند روزه مهمانی نوروز سبز است گندم در خانه نوروز سبز است میشگانی نوروز کوته مبادا دامانی نوروز نوروزی جان باش ای جانی نوروز ای آن کی داری ایمانی نوروز ما را بیاموز عرفانی نوروز سبز است گندم در خانه نوروز سبز است میشگانی نوروز سبز است گندم در خانه نوروز ما چند روزه مهمانی نوروز بین ما مرا نیز شایانی نوروز باشیم همسانی نوروز دل را نباشد پایانی نوروز تا باد بادا دورانی نوروز سبز است گندم در خانه نوروز سبز است میشگانی نوروز سبز است گندم در خانه
کرتا چکن جلوه جولان بکن چرخ بیزن بزم گردان بکن کرتا چکنه جلوه جولان بکن چرخ بیزن بزم گردان بکن ای جنبان جنبان پا بچین دلکش زیبا بچین آش و به چشمان بکن خم از دلی ما بچین ای کیت پتو تب جنبان دلکی مرا بلرزان ای چشمی سیاه بگردان او جلوه بکن به میدان ای چشمی سیاه بگردان ای جلوه بکن به میدان ای نقشی چکم به دامان ای برا برا به میدان آجون کفترک پرکشو ای قلفی دیل سرکشو ای کرتا چکن گلواری ای چشم کند خماری ای سحنه برا خیراما ای در دلی ما جا داری سحنه برا خیراما یه در دلی ما جا داری کرتا چکن گلواری شب که شکوهی بزمی قلب و جان است دل ها همه شاد و چهره ها خندان است امشب که شکوهی بزمی قلب و جان است دل ها همه شاد و چهره ها خندان است باشه بگم دیگر کی عمری عزیز باشه بگم دیگر کی عمری عزیز چون فرصتی رقصتان در این میدان است چون فرصتی رقصتان در این میدان است کرتا چکنه جلوه جولان بکن چرخ بزن بزم گردان بکن بختر گلی نوروزی پیش های برش گلوزی بختر گلی نوروزی پیش های برش گلوزی های من عاشقی زاری گلکی نوروزی بختر گلی نوروزی پیش های برش گلوزی های دارد به نگاهی خود علا و فروزی بختر گلی نوروزی پیش های برش گلوزی های سوزان مرا بیش و بودیل و خیش گلی نوروزی پیش های برش گلوزی های افسوس به من نمیکنه دل سوزی گلی نوروزی پیش های برش گلوزی بختر گلی نوروزی پیش های برش گلوزی بختر گلی نوروزی پیش های برش گلوزی چکره چکره قطره قطره تاره تاره از آسمان به زمین فرو باریده در شریان تمام موجودات و مخلوقات عالم هستی جا گرفتم. زمین و باغ و چمنها را سرسبز و زندگی را احیا و نشاط بخشیدم. شکرگزارم که در این وطن بهشت آسا مرا قدر کردند و با نیروی توانای من عالم را روشنایی بخشیدم.
شادیست، ایام دل کشادیست، انجام نامرادیست. امید جشن دارد آید زی دور و نزدیک، صلات و سرودی تبریک بر خاندانی تاجی. آید جشن دارد، آید جشن دارد. نوروز فصل شادیست، ایام دل کشادیست، انجام نامرادیست. امید جشن دارد آید زی دور و نزدیک، صلات و سرودی تبریک بر خاندانی تاجی. آید جشن دارد.
به یاد آرید زمانی از سری میر کی بودید گوهری یکتای مادر سرودی الله مادر زده سوی فضا پرپر امروز بی نوروزی نه بر تاجیکستان آمده است نوروزی خوجسته پای با لطف و احسان آمده است گردیده نوروزی عجم اقدام صدری تاجیکان در سازمان اقدامی و مقبول چندان آمده است امروز بی نوروزی نه بر تاجیکستان آمده است روز شد با روی گل جان مست شد از بوی گل نوروز این اقدامی نک از نسل نکان آمده خوش قبعی کبگی دری عمری و کفتر پرپری با ناز نازی دل بری بین مرغی مرجان آمده امروز بی نوروزی نه بر تاجیکستان آمده است نوروزی خوجسته پای با لطف و احسان آمده است ای نوروزی دیار آمد مانندی نیگار آمد گلها چی قطار آمد با صوتی هزار آمد نوروزی دیار آمد مانندی نیگار آمد گلها چی قطار آمد با صوتی هزار آمد دهقان می شود پرکار از خواب زمین بدار شادی و نشاط آمد شد روی زمین گلزار نوروزی دیار آمد مانندی نیگار آمد گلها چی قطار آمد با صوتی هزار آمد چون کرتا چکن هر دشت سرات شموعت هرگشت شب را بنگر اکنون با روز برا برگشت ای نوروزی دیار آمد مانندی نیگار آمد گلها چی قطار آمد با صوتی هزار آمد نوروزی دیار آمد مانندی نیگار آمد گلها چی قطار آمد با صوتی هزار آمد
پیراهنی گل ها سبایت می کند بازی بهاری لاله و نرگس دیاری لطف و اجازی بهاری لاله و نرگس دیاری لطف و اجازی منفشه می کند جوان به دستی بادی هر کویم شمیمی نسترن دارد بهاری سبزی دل جویم شمیمی نسترن دارد بهاری سبزی دل جوید بهاری سبزی دل جوید هوای نرمی باران ها بسازی آبشاران است صفای تازه می بارد نسیمی کوساران است صفای تازه می بارد نسیمی کوساران است خماری بوسمی زیباد لبی گل دخترانت را قدی سر و روحی سوسن بهاری جاویدانت را قدی سر و روحی سوسن بهاری جاویدانت را بهاری جاویدانت را زی حسن نکتی گل ها گلستان است در جانم زی وصلی ما و من باشی گل افشان تاجیکستانم زی حسن نکتی گل ها گلستان است در جانم زی وصلی ما و من باشی گل افشان تاجیکستانم گل افشان تاجیکستانم گل افشان تاجیکستانم گل پر دل برک گل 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 پرک گل پر دل برک دل
در باغ گل ها کرنوال، مقبول دل ها کرنوال. همیلی گل بمون بستی دوشنبه، چو یاری مالکا مستی دوشنبه. جوان هستی جوان پیری نداری، زی چنگالی علم رستی دوشنبه. دوشنبه فارم است آب و هوایت، و مثل لاله ها رشد هوایت. قطاری بلبلان شهری گل افشان، سرودی دوستی خوانم برایت. در باغ گل ها کرنوال، مقبول دل ها کرنوال. رقصمو با هم چک زنیم، زیبی تماشا کرنوال. هوایی تازت دوده ندارد، دل از تو کندنم سوده ندارد. دوشنبه سفتمون سازم سرودن، نباید رایگان بوده ندارد. دوشنبه فارم است آب و هوایت، و مثل لاله ها رشد هوایت. قطاری بلبلان شهری گل افشان، سرودی دوستی خوانم برایت. در باغ گل ها کرنوال، مقبول دل ها کرنوال. رقصمو با هم چک زنیم، زیبی تماشا کرنوال. در باغ گل ها کرنوال، مقبول دل ها کرنوال. رقصمو با هم چک زنیم، زیبی تماشا کرنوال. در باغ گل ها کرنوال، مقبول دل ها کرنوال. در باغ گل ها کرنوال، مقبول دل ها کرنوال. رقصمو با هم چک زنیم، زیبی تماشا کرنوال. در باغ گل ها کرنوال، مقبول دل ها کرنوال. رقصمو با هم چک زنیم، زیبی تماشا کرنوال. نوروز جهانی ابا سوخت مهر فخر است. دنیایی نومی ابا پیشوای نومتیم، پیشوای نومتیم.
آباد کنیم هنرها احیا کنیم بارای پیشوای خود مشهوری دنیا شویم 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 شیر زبرگه دارد گیردی لبکات نبات و خنده آورده یک لحظه بشین که بند عرضه دارد دل بکشد و دیده چی شرمی دارد گر تو بیایی بلبی جوی من خاکی قدم های تو بر روی من خالی لبت هم دلایی روی من گشت تبسم میکنی سوی من عشرتی 100 ساله بر هم زنیه گلی بادامه یک دست بر دل یک دست بر سر از کوی او رفت بیچاره مرد از کوی او رفت بیچاره مرد با دل چی سازم کندر بریوست با دل چی سازم کندر بریوست اما چی گویم راندنم از آن در اما چی گویم راندنم از آن در شد شوقی دامو شد شوقی سیاه با قوتی بال این سختی پر با قوتی بال این سختی پر ما خاکیاران بر سر فشاندیم ما خاکیاران بر سر فشاندیم تا خاکی ما را حبیبی من ریزتی بر سر تا خاکی ما را حبیبی من ریزتی بر سر رویم سیری گلستان شکفته باغ و بستان رویم سیری گلستان شکفته باغ و بستان عجب زیبا دلفیره بهاری تاجیکستان عجب زیبا دلفیره بهاری تاجیکستان نوروز شد و باغ و چمن میخندد هم پیر و جوان و مرد و زن میخندد از نکهت نوروز همه گل پوش است زیرا که سراسرین وطن میخندد زیرا که سراسرین وطن میخندد رویم سیری گلستان شکفته باغ و بستان رویم سیری گلستان شکفته باغ و بستان عجب زیبا دلفیره بهاری تاجیکستان
خوش آمدی دل به دل سازی پری خوش آمدی جانک شیرین گل دسته نسرین تا صبح دمیدن بیشی تو ببالین ای شعر کتابم آهنگی ربابم سوازی مهینت من آبم و آبم سبکی بیانم حسنی زبانم در دفتر دلها شهر بیت روانم روح نوازم مرهمی رازم خمسه زبا جلوه نازم جانک شیرین گل دسته نسرین تا صبح دمیدن بیشین تو ببالین تا صبح دمیدن بیشین تو ببالین صد برگ بنفش غنچه بندان سه برگ و لاله شاد و خندان صد برگ بنفش غنچه بندان سه برگ و لاله شاد و خندان نرگس نگهی خمار دارد ریحان هوسی نیازمندان ریحان هوسی نیازمندان در باغ و چمن هوای نوروز در بزمی وطن نوای نوروز در باغ و چمن هوای نوروز در بزمی وطن نوای نوروز در کاکلی تاک برگ سبزه در پنجه ناک برگ سبزه در کاکلی تاک برگ سبزه در پنجه ناک برگ سبزه شاده به زیر ریز باران هر سبز از خاک برگ سبزه هر سبز از خاک برگ سبزه در باغ و چمن هوای نوروز در بزمی وطن نوای نوروز در باغ و چمن هوای نوروز در بزمی وطن نوای نوروز چمن چمن مبارک هنگامه انجمن مبارک آهنگ چمن چمن مبارک هنگامه انجمن مبارک در محفل عاشقان نوروز رقصی نوی آسمان مبارک رقصی نوی آسمان مبارک در باغ و چمن هوای نوروز در بزمی وطن نوای نوروز در باغ و چمن هوای نوروز در بزمی وطن نوای نوروز رفتم فلک و دوش با سیری لولای دیدم سنم کرده چکن در یولای دیدم سنم کرده چکن در یولای ابرو
طلا سود و بدخشان از ملک حصار خود طلا سود و بدخشان بر مردم ما آمد روزی طربستان نوروزی جهان با شرفی سروری شایان نوروزی جهان با شرفی سروری شایان بینگر فلکا کرتا و روی مالی چکنه وان چکری و تاران گل و ریحان با چمنه وان چکری و تاران گل و ریحان با چمنه هم کرده چکن مادری تاجیک وطن بر اهل بشر گفت که نوروزی منه بر اهل بشر گفت که نوروزی منه دیدم فلکا نکهتی نوروز رسیده در دشت و دمن لاله و گل سبزه دمیده چون رمزی بهار از سمنک جمله چشیده در پشت و کن بادی بهاری بیوزیده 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 مستم فلکا از شکن و حسن بهاره گل پوش زمین گشت چو در لیل و نهاره سردی بگذشت آمده خود موسمی کیش نوروز به دهقان شده آغازی براره آغازی براره آغازی براره خندان فلکا جلوه نوروز جهان بین ایام فرح باز به این ملک و مکان بین مسئول تلاش و طلب سرورمان بین داد از ثمری خوب به هر دور زمان بین دور زمان بین دور زمان بین نوروز جشنی من نوروز جشنی تو نوروز جشنی جمله عالم خوش آمدی نوروز جشنی جمله عالم خوش آمدی رسمی کهن دیار در عین نوبهار با موج لاله‌زار با خوانشی هزار اندر حریم حضرت آدم خوش آمدی اندر حریم حضرت آدم خوش آمدی اندر حریم حضرت آدم خوش آمدی نوروز جشنی من نوروز جشنی تو نوروز جشنی جمله عالم خوش آمدی نوروز جشنی جمله عالم خوش آمدی با نکهتی نسیم با خانی پر نعیم چون رمزی آشنا از عالمی قدیم چون شور و شوق و زینتی عالم خوش آمدی چون شور و شوق و زینتی عالم خوش آمدی چون شور و شوق و زینتی عالم خوش آمدی نوروز جشنی من
نوروز جشن تو، نوروز جشن جمله عالم، خوش آمدی. نوروز جشن جمله عالم، خوش آمدی. احیا شود جهان، گل می کند خزان، در هر کدومی تو پیر می شود جوان. چون نو عروسی روزه رضوان خوش آمدی، چون نو عروسی روزه رضوان خوش آمدی، چون نو عروسی روزه رضوان خوش آمدی. نوروز جشن من، نوروز جشن تو، نوروز جشن جمله عالم، خوش آمدی. نوروز جشن جمله عالم، خوش آمدی. نوروز جشن من، نوروز جشن تو، دوستان عزیز، حاضرین محترم، همه اشتراک داران کاروان نوروزی را من از صمیم قلب تبریک و تهنیت میگویم و احسن و آفرین میخوانم. بسیار زیبا، بسیار زحمت کشیدین، سر و لباس های خوب ببر کردین. من مینداری خود را به تمام هیئت رهبری کننده، تهیه‌گران، بسته‌کاران، شاعران، نوازندگان، صنعتکاران، سرایندگان که شعرهای نو ایجاد کردند به وصف نوروز عالم افروز، به وصف نوروز جهانی. و بینید امروز، دیروز چگونه روز بود و امروز چگونه است. این نشانه پاک بودن قلب‌های ما شما و مردم تاجیکستان را نشان می‌دهد. در کشور محبوب ما امروز اولین روز جشن بین المللی نوروز تنتنه دارد. بار دیگر من همه شما را از خرد تا بزرگ اشتراکداران کاروان امروزه را تبریک و تهنیت میگویم. به شما سلامتی، خوشبختی و تمام آرزوهای نیک را آرزومند هستم. بگذار هر آرزوی آمال که در دل نیت شما و مردم تاجیکستان، در قلب‌های ما شما و مردم تاجیکستان هستند، در سال نو اجدادی عملی گردند. جشن نوروزی همین است. همه سیاهی ها را ما باید از امروز از خود دور سازیم، از خانه بیرون کنیم. کاشانه خانه
در خود را آباد کنیم، سفید کنیم، روبیم، تازه کنیم، قلب های خودمان از همه کینه ها کدرت دور سازیم، پاک نماییم. با دوستان، با یاران، با پدر و مادران خود، با همسایگان خود باید با دست و دل نیت نیک و پاک از روزهای اولی سال نو مناسبت نماییم. عزت و احترام یکدیگر را دانیم. از همه قیمتترین در دنیا این عزت احترام انسان است. از این بزرگترین دیگر چیزی نیست. یک جهان تشکر. بسیار زحمت کشیدید. من میدارم از صبح من ساعت 6 برآمدم به کوچه. البته شما تیاری میدیدید. بسیار زحمت کشیدید. احسن. آفرین. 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 منتداری من به هر کدام شما. لیکن باز هم در آینده کوشش کردم و در کار که کاروان نوروزی ما باز زیباتر باشد. ایجاد کردن ما در کار، خواندن ما در کار، تاریخ و تمدن فرهنگی نوروزی را احیا کنیم. جشن نوروزی این خرسندی کردن است. خرسندی خرد و بزرگ. این فرهنگ قدیمی ملت تاجیک است. بیش از 6000 سال تاریخ دارد. این تاریخ مایی شما. احسن. مخصوصا شهروندان پایتخت مثل که امروز لباس های زیبا رنگارنگ ببر کردیم، اینقدر زیبا گشتیم. زیبا که بودیم، نه که باز زیباتر شدیم. انا شهر مانم، پایتخت مانم، دولت مانم، مثل که همین روز اولی نوروز است، انا میخواد زیبا گردانیم، تازه آزاده کنیم، بنیاد کنیم، نه ای که برای خود به جهانی ها معرفی نماییم. سلامت باشید، خوشبخت باشید، آباد باشید. نوروزی عالم افروز، نوروزی جهانی مبارک باشد. تیاری را پیغام بگویید در نوبینی کن. با خوبتر زیباتر در نوروزگاه نمایش از پیغام بگویید. همینطوره اشتراک میکنیم. سلامت باشید، خوشبخت باشید، آباد باشید.